درود گرم و جوشانی ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. گفتار 13 اندر داستان جمشید. پادشاهی جمشید 700 سال بود. گرانمایه جمشید فرزند اوی، کمر بسته و دل پر از پند اوی. برآمد بر آن تخت فرخ پدر، به رسم کیان بر سرش تاج زر. کمر بست با فرمان شاهنشهی، جهان سر به سر گشت او را رهی. زمانه برآسوده از داوری، به فرمان او دیو و مرغ و پری. جهان را فزوده بدو آبروی، فروزان شده تخت شاهی بدوی. منم گفت با فره ایزدی، همم شهریاری و هم موبدی. بدان را زیبد دست کوته کنم، روان را سوی روشنی ره کنم. نخست آلت جنگ را دست برد، در این نام جستن به گردان سپرد. به فر کی نرم کرد آهنا، چو خود و زره کرد چون جوشنا. چو هفتان و چون در و برگستوان، همه کرد پیدا به روشن روان. بدین اندران سال و 50 رنج، ببرد و از این چند بنهاد گنج. دیگر 50 اندیشه جامه کرد، که پوشند هنگامی بزم و نبرد. ز قطان و ابریشم و موی و قز، قصب کرد پرمایه دیبا و خز. بیاموختشان ریشتن و تافتن، و تار اندرون پود را بافتن. چو شد بافته شستن و دوختن، گرفتند از او یکسره آموختن. چو این کرده شد سازی دیگر نهاد، زمانه بدو شاد او نیز شاد. ز هر پیشور انجمن گرد کرد، بدین اندرون نیز 50 خورد. گروهی که کاتوزیان خانیش، به رسمی پرستگان دانیش. جدا کردشان از میان گروه، پرستنده را جایگه کرد کوه. بدان تا پرستش بود کارشان، نوان پیش روشن جهاندارشان. صفی بردیگر دست بنشاندند، همه نام نیساریان خواندند. کجا شیرمردان جنگاورند، فروزنده لشکر و کشورند. کز ایشان بود تخت شاهی بجای، و از ایشان بود نام مردی به پای. نسودی 3 دیگر گروه را شناس، کجا نیست بر کس از ایشان سپاس. بیکارند و ورزند و خود بدروند، به گاه خورش سرزنش نشنوند. ز فرمان سر آزاده و ژنده پوش، ز آواز بیغاره آسوده گوش. تن آزاد و آباد و گیتی بروی، برآسوده از داور و گفتگوی. چی گفت آن سخنگوی آزاده مرد، که آزاده را کاهلی بنده کرد. 4 که خوانند عهد و خوشی، همان دست ورزانی با سرکشی. کجا کارشان همگنان پیشه بود، روانشان همیشه پراندیشه بود. بدین اندرون سال و 50 نیز، بخورد و ببخشید و بسیار چیز. از این هر یکی را یک پایگاه، سزاوار بگزید و بنمود راه. که تا هر کس اندازه خویش را، ببیند بداند کم و بیش را. بفرمود دیوان ناپاک را، باب اندر آمیختن خاک را. هر آنچه از گل آمد چو بشناختند، سبک خویش را کالبند ساختند. به سنگ و به گچ دیو دیوار کرد،
نخست از برش هندسی کار کرد. چو گروابه و کاخهای بلند، چو ایوان که باشد پنه از گزند. ز خارا گهر جوست یک روزگار، همی کرد زو روشنی خواستار. به چنگ آمدش چند گونه گهر، چو یاقوت و بیجاده و سیم و زر. ز خارا به افسون برون آورید، شد آن بندها را سراسر کلید. دیگر بویها را خوش آورد باز، که دارند مردم برویش نیاز. چو بانو چو کافور و چون مشک ناب، چو عود و چو عنبر چو روشن گلاب. پزشکی و درمان هر دردمند، دری تندرستی و راهی گزند. همان رازها کرد نیز آشکار، جهان را نیامد چنو خواستار. گذر کرد زان پس به کشتی بر آب، ز کشور به کشور برآمد شتاب. چنین سال 50 بیورزید نیز، ندید از هنر بر خیرت بسته چیز. همان کردنی ها چو آمد پدید، به گیتی جز از خویشتن کس ندید. چون کارهای وی آمد به جای، ز جای مهین برتر آورد پای. به فر کیانی یکی تخت ساخت، چو مایه بدو گوهر اندر نشاخت. که چون خواستی دیو برداشتی، ز هامون به گردون برافراشتی. چو خورشید تابان میانی هوا، نشسته برو شاه فرمان روا. جهان انجمن شد بر تخت اوی، فرو مانده از فره بخت اوی. به جمشید بر گوهر افشاندند، مران روز را روزی نو خواندند. سری سال نو هرمزی فرودین، برآسوده از رنج تن دل ز کین. بزرگان به شادی بیاراستند، می و جام و رامشگران خواستند. چنین روز فرخ از آن روزگار، بمانده از آن خسروان یادگار. چنین سال 300 همه رفت کار، ندیدند مرگ اندر آن روزگار. ز رنج و ز بدشان نبود آگهی، میان بسته دیوان بسانی رهی. به فرمانش مردم نهاده دو گوش، برآمیش جهان بود پرآواز نوش. چنین تا برآمد بر این سالیان، همه تافت از شاه فر کیان. جهان بود به آرام از او شادکام، ز یزدان بدو نو به نو بود پیام. چو چندی برآمد بر این روزگار، ندیدند جز خوبی از شهریار. جهان سر به سر گشته او را رهی، نشسته جهاندار به فرهی. یکایک به تختی مهی بنگرید، به گیتی جز از خویشتن کس ندید. منی کرد آن شاه یزدان شناس، ز یزدان بپیچید و شد ناسپاس. گرانمایگان را ز لشکر بخواند، چه مایه سخن پیش ایشان براند. چنین گفت با سال خورده مهان، که جز خویشتن را ندانم جهان. هنر در جهان از من آمد پدید، چو من نامور تخت شاهی ندید. جهان را به خوبی من آراستم، چنان گشت گیتی که من خواستم. خور و خواب و آرامتان از من است، همان پوشش و کامتان از من است. بزرگی و دیهیم و شاهی مراست، کی گوید که جز من کسی پادشاست. بداری و درمان جهان گشت راست، که بیماری و مرگ کس را نکاست. جز از من کی برداشت مرگ از کسی، وگر بر زمین شاه باشد بسی. شما را زی من
هوش و جان در تن است، به من نگرود هر که آهرمن است. گر ایدون که دانید من کردم این، مرا خواند باید جهان آفرین. همه موبدان سرفکندن نگون، چرا رس نیاراست گفتن نچون. چو این گفته شد فر یزدان از اوی، گسست و جهان شد پر از گفتگوی. هر آن کس ز درگاه برگاشت روی، نماندی به پیشش یک نامجوی. 23 سال از دری بارگاه، پراکنده گشتند یکسر سپاه. منی چون بپیوست با کردگار، شکست اندر آورد و برگشت کار. چه گفت آن سخنگوی با فر و هوش، چو خسرو شوی بندگی را بکوش. به یزدان هر آن کس که شد ناسپاس، به دلش اندر آید ز هر سو هراس. به جمشید بر تیرگون گشت روز، همه کاست زو فر گیتی فروز. همه راند از دیده خون در کنار، همه کرد پوزیش بری کردگار. همه کاست زو فره ایزدی، برآورده بر وی شکوهی بدی.